سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. امروز میخوام هر آنچه که در مورد دوربین موبایل مخصوصا سامسونگ S23 FE میدونم رو برای شما توضیح بدم. یعنی کار با دوربینش، چه عکاسیش، چه تصویر برداری و فیلم برداریش، و تو قسمت پروش برم چیزهایی که داریم، چه تنظیماتی میتونیم انجام بدیم، تنظیمات حرفه‌ای چیه، اصلا کاربرد جدید اگر داره بهتون بگم نسبت به موبایل های قدیمی تر. همین ها رو میخوام بهتون بگم. با من همراه باشید، منو سابسکرایب بکنید و لایک و کامنت هم فراموش نشه تا شروع کنیم بریم سراغ مطالبی که میخوام براتون عنوان کنم. خب ما وارد دوربین سامسونگ S23 FE میشیم. من یه ویدیو هم در مورد هواوی Y7A ساختم و تقریبا 2 هفته پیش آپلود کردم، هم توی کانال آپاراتم هم یوتیوب. میتونید اون رو هم نگاه کنید که دوربین های سری قدیمی ترن. 48 مگاپیکسل اون Y7A هواوی، اما خب یک سری کاربردهایی که الان توی دوربین ها اضافه شده رو اونها ندارن. تفاوت‌هاشون رو الان بهتون توضیح میدم و ببینیم که سامسونگ S23 FE که خیلی هم معروف هست بین بلاگرها چیکار کرده. خب الان ما وارد فوتو شدیم. من اینها رو بچینم اینجا. تو قسمت فوتو از اون بالا دست چپ، خب اون چرخ دنده‌ای که میبینید ستینگه که مفصل بهتون میگم چی است. این بغلیش به صورت فلشتون رو یا اتومات میکنه که خود گوشی نورسنجی میکنه ببینه نور نیاز هست فلش بزنه یا نه. اگر نور کافی باشه فلش نمیزنه، رو حالت اتومات. اگرم این یه خطی که روی این کشیده رو بزنه یعنی دیگه فلش نمیزنه. گزینه بغلیش تایمرمونه که بعد از 2 ثانیه شاتر که زدی بعد 2 ثانیه عکسو بگیره، بعد 5 ثانیه بگیره یا بعد از 10 ثانیه. یعنی کانت میکنه 10 9 8 تا 0 که شد عکسو میندازه. اگرم آف باشه یا فقط روی همین گزینه خالی باشه که هیچ کانتی نمیکنه، به محض اینکه شاتر رو بزنی میگیره. کسانی که دستشون میلرزه به نظر من روی 2 ثانیه بذارن. اینو میزنن 2 1 شروع میکنه گرفتن. چون همین تاچ کردن یا فشار دادن این کلید ولوم که عکسو میگیره، خود این یه تکون روباره ریزی به گوشی میده و همین تکون باعث میشه کیفیت عکس کم بشه. پس این رو هم میتونید استفاده کنید. یا روی 10 ثانیه بذارید اگر خواستید از خودتون عکس بندازید یا بین یه جمعی بودید برید اونجا وایسید روی 10 بذارید. یه دونه نسبت ابعاد طول به عرض کادر رو داره که میگه 3:4 دارم، 9:16 دارم، 1:1 دارم، فولم دارم. 3:4 رو شما دارید میبینید، 9:16 یه بزرگتره. یه دونه 1:1 داریم که میبینید یک قاب مربع به شما میده، یک کادر مربع به شما میده که طولو که عرض و ارتفاعش یکی ان، برابرن. یه دونه فول اسکرینه یا فول خالی اینجا نوشته که کل صفحه نمایش دوربین رو الان گوشی رو برای من پر کرده. یه دونه 5 مگاپیکسل 12 مگاپیکسل داریم که تاچش که میکنی یا میبره روی 12 مگاپیکسل یا میبره روی 5 مگاپیکسل که این رو هم اگر میخواید کیفیتش رو تست کنید باید عکس بگیرید، هم رو 12 هم رو 50 ببرید روی یک مانیتور کالیبره مثل این لپتاپ که مثلا وکتوس 15 مانیتورش کالیبره است، مخصوص کار گیمینگ و حالا من تدوین استفاده میکنم. روی این باید مقایسه کنید ببینید چطوریه و اون حجمش هم نگاه کنید ببینید حجم اون 5 مگاپیکسلی عکسش بیشتره یا اون 12 مگاپیکسلیه. این پیکسلی که میگیم در مورد سنسور دوربینه. اون دوربینی که جلوی منه آلفا 7 سونی آلفا 7 و ابعاد سنسورش فول فریم بزرگه. این سنسور بزرگ اصلا توی این نیست، توی گوشی ها نیست. سنسور گوشی ریزه، کوچیکه و این 50 مگاپیکسل و پیکسل های ریزی خونه خونه است. اینها رو توی این سنسور کوچولو جا دادن. اگر میگه طرف مثلا 200 مگاپیکسله گوشی من دوربینش، خود 200 مگاپیکسل رو یعنی 200 میلیون پیکسل رو توی این سنسور به این کوچیکی جا دادن.
حالا با چه تکنولوژی؟ خب تکنولوژی روزه، اما چند تا اتفاق بد میفته. یکی اینکه پیکسل ها به شدت ریز میشن، کوچیک میشن، کیفیت کم میشه. یک. دو، پیکسل سوخته زیاد میده. پیکسل ها چون خیلی ریزن حساستر میشن، بیشتر در معرض سوختگی قرار میگیرن. نویز بیشتر میشه. خب ببینید همه اینها عیبه. پس تا زمانی که گوشی های موبایل ابعاد سنسورشون بزرگ نشه، نمیتونن با دوربین های عکاسی رقابت خاصی بکنن. و دومی که پردازنده هاشون باید خیلی قدرتمند باشه که خدا رو شکر هست. یعنی در این مورد به نظر من موبایل ها پردازنده هاشون خیلی هم پرسرعتن هم قدرتمندتر از بعضی از حتی دوربین های عکاسی هستن. و سومی که ما یک چیزی رو داریم، یعنی فاصله کانونی. توی موبایل بسیار این فاصله کمه، اما در دوربین عکاسی این فاصله کانونی، چون لنز هم میبندیم قابل تغییره، پس باز هم دوربین عکاسی جلوتر از موبایله. حالا بستگی به کاربرد داره، ببینیم چی کار میخوام بکنیم. بریم این پایینم بهتون یه توضیح بدم، کاری نداره که. این پایین دست چپ این گزینه‌ای که میزنیم وارد گالری میشیم، اینو عکس و فیلم چی گرفتیم. وسطیه که سفیده، این خب شاترمون رو میزنیم. بغلیش هم که میزنیم دو تا فلش نیم دایره است که دوربین رو میاره روی دوربین جلو یا همون دوربین عقب، دوربین بک. بریم تنظیمات رو بگیم. دست چپ بالا این چرخ دنده رو بزنیم، ببینیم تنظیمات کدوماش به درد ما میخوره. اینجا یه دونه اسکن داکیومنتس هم تکسته که میتونید اسکن بکنید. دوربین های قدیمی تر نداشتن این گزینه رو. یه دونه اسکن کیو آر کد که الان فعال کردم من. بریم واترمارک رو بهتون بگم. خیلی واترمارک رو نمیدونم. واترمارک یه زیرنویسیه، ببینید واردش بشم. دوربین های قدیمی تر نمیتونستید ادیت کنید، تکست بنویسید و این امکاناتی که الان این سامسونگ گذاشته در اختیار ما دوربین های قدیمی تر نداشتن. من آنش که میکنم واترمارک، این پایین می‌نویسید، نوشته فوتو امیر حیدری. اینو میتونید ادیت کنید، هر چی که میخواید بنویسید و سیو رو بزنید. بعد میگه دیت و تایم هم براتون بذارم یا نه، یعنی عکسی که میگیری پایینش اینا رو مینویسه. و من حالا دیت و تایم رو نمیخوام. فونتش رو میتونید یه 3-4 تا فونت چیز داده، این دیفالتشه، این مثلا رباتشه، این هم من رو آخریه میذارم، خوشگل تره برای من. الاجمنتش هم که میگه اینجا باشه، وسط باشه یا گوشه کنار، دست راست پایین باشه، بالا باشه، پایین باشه. خب شما میتونید پس با واترمارک مشخص کنید که این نوشتهتون کجا بیفته. اینو آف میکنم، برمیگردم. ادوانس پیکچر آپشن میگه که میخواید که HEIF باشه، فرمت عکسی که میندازید. یه فرمت خاصی که البته هر سایتی هم این رو ساپورت نمیکنه، هر جایی هر نرم افزاری ساپورت نمیکنه. را میخواید، اگر این رو آن کنید، را یعنی فرمت خام هم به همراه جی پیگ برای شما ذخیره میکنه. مثلا خود من چون با لایت روم کار میکنم، تو دوربین عکاسیم فقط را ذخیره میکنم و میارم توی اونجا ادیت رنگ و نور و قاب و اینامو میزنم، بعد خودش اتومات مثلا برای من جی پیگ خروجی میگیره، اکسپورت میکنم. اینجا میگه هم را باشه هم جی پیگ. به نظر من هم را بگیرید هم جی پیگ اگر میخواید کار خوب انجام بدید، مثلا تبلیغاتی چیزی عکاسی حرفه‌ای انجام میدید و بعداً میخواید ادیت بکنید، را رو نیاز دارید. را بهتر ادیت میشه، البته حجمش چند برابر جی پیگه. اگرم نه فقط میخواد عکاسی معمولی بکنید، حالا خانوادگی خودتون طبیعت میرید، اینا نمیخواد، را رو حذف کنید. من این را رو میزنم چون نیاز دارم، فایل را رو استفاده میکنم. برگردم، اینها رو نمیگم، یه سریش هم خودتون میدونید. اوتو اف پی اس، فریم پر سکند، میگه که فریم پر سکندتون رو اتومات براتون خودم تغییر بدم، مثلا روی 30 یا 60 بذارم یا فقط 30 فریم باشه. من آفش کردم. توی فیلم برداری من هر جا بخوام 30 فریمش میکنم، هر جا بخوام 60 فریمش میکنم. تفاوت 30 فریم با 60 فریم هم حدودی الان بهتون میگم، چون خودش یه برنامه میخواد که به قول توضیح بدم. 30 فریم بر ثانیه برای شما تصویر برداری بکنه، یعنی در هر ثانیه 30 تا عکس انگار میگیره میذاره که میشه ویدیو، میشه یک ثانیه. یا 60 تا،
اگر 60 تا باشه شما دستتون برای اسلو موشن برای خیلی کارهای دیگه بازتر میشه. اما در نهایت ما 30 فریم پخش میکنیم. مثلا تلویزیون ایران 30 فریم پخش میکنه. 24 فریم برای سینماست. من خودم این دوربین روبروم 50 فریم تنظیم کردم داره میگیره و بعدا در نهایت به 30 فریم تبدیل میشه ها. 60 فریم باشه حجمش بیشتر میشه، کیفیت بالاتره، نوردهی بیشتری هم میخواد، چون سرعت میره بالا، نور بیشتری میخواد، سرعت جاروب سنسور. خب حالا رو 30 فریم بذارید یا 60، اما رو 30 اگه کار خاصی نمیخواید بکنید رو 30 بذارید. ویدیو استابیلایزرش این میگه که این آن باشه یا نه. خب اینو آن کنید. اگر میخواید ویدیو بگیرید رو پایه ثابت نمیخواید بذارید، اینو آن کنید و لرزشاتون کم میکنه. ادوانس ویدیو آپشنش هم میگه که های بیت ریت باشه، HDR باشه، اینا رو نمیخواد. اینا رو چون کار خاصی که ما نمیخوایم بکنیم روی ویدیو. گرید لاین رو من آن میکنم. گرید لاین همین 2 تا خط اینجوری با 2 تا خط اینجوریه که موقع عکاسی فیلم برداری اینجوری میفته. برای تنظیم سوژه هاتون نسبت به هم دیگه یا خیلی کارهای دیگه من این رو آن میذارم همیشه. خیلی هم هستن انقدر این کار رو انجام دادن، فیبوناچی بلدن، نمیدونم نقاط طلایی بلدن، اینها چشمشون عادت کرده اینها رو فعال نمیکنن. اما من چشمم عادت کرده، اما باز همون رو فعال میکنم تا دقیق تر عکس و فیلم بندازم. لوکیشن تگ میگه اینو اگر آن بکنید اون محلی که شما عکاسی فیلم برداری کردید اون پایین مثلا مینویسه که من اینو نمیزنم چون نمیخوام بنویسم، مثل همون واترمارک است. شوتینگ متد و ستینگ تو کیپ و این ستینگ تو کیپ میگه که یه سری ستینگ ها رو برات انجام میدم این بمونه، همیشه باشه، کیپ شه، به قولی فیکس بشه. خب اینا چیز خاصی نداره، مشخصه. فیلتراتونه میگه روی این فیلتر باشه نباشه، نمیدونم کامرا مودتونه، اینا چیز خاصی نیست. سوپر استدی رو فقط این پایین من آن کردم. استدی دوباره برای همون استابلایزر و استابلیشن و ایناست، یا استدی شات هم بهش میگن، لرزش ها رو میگیره. اونو من فعال کردم چون خیلی به دردم میخوره. یکی از ویژگی‌هایی که این دوربین های جدید دارن همین استدی شاتیه که بهش اضافه شده. ما دوربین های قدیمی‌تر مثلا گیمبال می‌بستیم، این گیمبالای کوچیک که برای موبایل بود می‌بستیم که لرزش ها رو بگیره. البته اونها کاربردهای دیگه هم داشت، میتونستید دوربین رو مثلا بچرخونید این طرف اون طرف بدید، پنش کنید، نمیدونم از این کارا، زوم بدید. اما اینها مهمترینش البته برای همون استدیشاتش بود، لرزشگیرش بود که خود موبایل های جدید این رو داره و نمیخواد اونها رو بخریم برای موبایل. خودمون رو 10 میلیون به باله. پرمیشن اینم که نمیخواد. توی پرایویسیاش ریست ستینگ، اگر یه زمانی تنظیمات رو خراب کردید ریست ستینگ رو بزنید، برمیگرده به تنظیمات کارخانه که یک تنظیمات نرمال و استاندارد هست برای کل هم ویدیوتون هم فوتوتون. ابعاد کامرا، کانتاکت یوز، اینم که چیز خاصی نیست. برگردیم بریم سراغ ویدیو. دوباره اون بالا رو ببینید. ستینگ رو که بهتون گفتم، ستینگ با اون چیزایی که الان دیدید یکیه. این بالا هم این آدم که نشون میده داره انگار میدوه، این همون استدی شات است. من الان آفش کردم، سوپر استدی آف شد. الان ببینید این فلش ما فعال شد. چند تا حالت داره؟ 3 تا حالت داره. این که روش خط کشیده یعنی اصلا فلش استفاده نمیشه. اگر ایش رو بزنم یعنی به صورت اتومات خودش نورسنجی میکنه ببینه فلش نیازه یا نه. اگر هم اینو بزنم همیشه همواره این فلش آنه. تو حالت فیلم برداری، تو حالت عکاسی با زدن دکمه شاتر اون نور میده، اما تو حالت فیلم برداری همیشه آنه که من الان نمیخوامش، میذارمش آف. پس استدی شات هم این آن میشه یا آف میشه. اینجا هم دوباره اندازه کادرمونه که میگه 9:16 باشه، 1:1 باشه یا فول. اینا هم توی قسمت عکس بهتون گفتم نسبت طول به عرضمونه. مثلا ببینید الان 9:16 من یکیش کنم، ببینید کادرمون کوچیک شد، یک کادر مربع به من داد. ببینید این بالا فول اچ دی 30 فریم و 60 فریم به شما میده که کدوم انتخاب بکنید.
من روی سی گذاشتم، یه جاهایی 60 فریم میخوام. ریزولوشن خیلی میره، ریزولوشن خیلی میره بالا. من الان فعلا رو 30 دارم، پس از اینجا میتونید فریم ریتتون رو انتخاب بکنید. خب اینم که دوباره میگه حالت استدی شات، این کاربردش این فیلتراتون رو داره. الان میتونید با این فیلترها یه سری، ببینید زمانی که شما عکس و فیلم میگیرید و هیچ تنظیمی برای فیلترینگ و اینجور چیزا نداشته باشید، عکس و فیلم شما کاملا خامه. حالا یک کسی مثل من که کارمه صدا و تصویر کار منه، من میام اینها رو توی نرم افزار مثل پریمیر، نمیدونم لایت روم، اینا میام ادیت رنگ و نور میزنم چون خامن. اما شما اگر ادیت نمیخواید بکنید و همون عکس و فیلمی که گرفتید استفاده بکنید، از فیلتر استفاده بکنید. این فیلترها یه سری تنظیمات به شما میده نسبت به محل و سوژه‌ای که میخواید عکس بندازید، نسبت به حال و هواش. میتونید از این فیلترها استفاده بکنید. من الان نانش کنم یا هم اورجینال. خب بریم سراغ ویدیو رو گفتم. اینم که زوم و زوم بکش با همین دو تا انگشتتون میشه، رو اینم اینجوری بکشید، این پایین مدرجه، کم و زیادش میکنه و شما یه جلو عقب میبره. ببینم نکته ای مونده بگم. آها، شما اگر بخواید، تو ویدیو قبلی گفتم تو اینم میگم، اگر بخواید روی این فوکوس کنید و فوکوستون به هم نخوره، من اگر این رو بگیرم روش نگه دارم، قفل شد. روی این سوژه من الان فوکوس کردم و قفلش کردم رون. الان هر سوژه‌ای بیاد از جلوی این رد بشه، این ور اون ور، دیگه اینو فوکوس نمیکنه دوباره بره رون، دیگه فوکوس رو اون قفل شد. یه جا دیگه دوباره کلیک بکنید این قفل باز میشه. این پایینش هم که یه دونه خورشید کشیده، این میتونید اکسپوژرتون و نورتون رو کم و زیاد بکنید، نور تصویر رو. حالا مهمترین بخش این دوربین که خیلی امکانات هم داره، قسمت موره. تو قسمت مو رو ببینید پرو ویدیو، پورتریت، اسلو موشن، سوپر اسلو موشن و غیره رو دارید. چیزی که خیلی جالبه و خیلی کمک شما میکنه، یکی پروه توی عکاسی. توی پرو همه چیز دیگه برای شما منوال شد. از این ایزو گرفته، ISO ایزو، اسپید شاترتونه، سرعت شاترتونه، EV همون تنظیمات نوردهیه، فوکوستونه و وایت بالانستونه. همه چیز به صورت دستی در اختیار شماست. یعنی میتونی کم و زیادش بکنی. حالا کسانی که عکاس حرفه‌ای هستن اکثرا میان تو پرو و به صورت تنظیمات دستی انجام میدن. یا یه موقع میخواد شما کار تبلیغات انجام بدید، یه موقع میخواید نمیدونم خیلی کارا رو انجام بدید. ببینید فوکوس رو مثلا شما میخواید یه حلقه ای رو میخواید عکاسی بکنید HDR، مثلا 10 تا 15 تا عکس میخواید از این حلقه بندازید، دوربینتون فیکس میشه، اونم فیکس میشه، عکساتون رو میندازید میفرستید توی فتوشاپ، میفته رو هم دیگه، عکستون در میاد. خب تو نوردهی‌های مختلف باید باشه، توی فوکوس‌های مختلف باید باشه. خب اینجا شما میتونید فوکوسات رو تنظیم بکنی، کم و زیاد بکنی. یا مثلا دو تا اینجا ببینید، الان ببینید من الان بکه اون گلدون آخریه، فوکوس این یکی جلوی یک آبیه فولوه. الان برعکس شد، این فوکوس اون فولوه. الان جفتشون فولوه. گرفتید شد؟ با این کارم شما میتونید بکتو فولو کنی یا فورواردتو فولو کنی. بعد اینجا هم یه دونه گزینه داریم، میگه که فوکوستون روی سنتر باشه، روی مرکز باشه، یا نقاط فوکوس زیادی رو داشته باشم، یا به صورت منوال بتونی کامل دستی کم و زیادش بکنی. این که حالا مالتی باشه، سنتر باشه، حدودی بهتون گفتم توی یه ویدیوی دیگه، شاید اگه فرصت بشه در مورد نقاط فوکوس صحبت میکنم و اینکه دوربین عکاسی، دوربین‌های موبایل چه ویژگی‌هایی دارن، چه توانایی دارن، چند تا نقطه فوکوس میتونن بدن، همه اینا رو صحبت میکنم. بریم سراغ اسپید شاتر. ببینید اسپید شاترتون هم شما میتونید با این کم و زیاد بکنید. میدونید سرعت شاتر هرچی بره بالاتر،
زمان نوردهی کم میشه دیگه. یعنی نور شما اگه فیکس باشه، سرعت شاتر تو کم و زیاد بکنی، با کم کردن سرعت شاتر نور بیشتری داخل دوربین میشه، رنگ روشن‌تر و پرنورتر میشه. اگر سرعت شاتر رو ببری بالا، عکس تاریکتر میشه، تیره تر میشه. اونجا بعد مثلا باید بیای ایزو بدی، نسبت به اون ایزو رو بیشتر بکنی، همین ISO. ایزو رو هم زیادش بکنی از یه حدی بیشتر، خب نویز میگیره، کیفیت کم میشه. دوباره میای مثلا اپرچر تو، دهانه دیافراگم تو باز میکنی، اف بهش میگن یا اپرچر. اف رو که باز بکنی نور بیشتری میره، اما از یه حدی بیشتر مثلا باز میشه، بستگی داره به دوربینت. خیلی جاها کیفیت دوباره کم میشه. ما هرچی اپرچر رو میبندیم عکس با وضوح بیشتری داریم، هرچی سرعت شاتر رو میبریم بالا عکس با وضوح بیشتری داریم، هرچی ایزو رو میاریم پایین عکس با وضوح بیشتری داریم. اما همه اینایی که بهتون گفتم عکس رو تاریک میکنه. پس باید یک نوردهی بسیار خوب داشته باشیم تا عکسمون تاریک نشه. اسپید شاتر هم بهتون گفتم، وایت بالانس هم که اینجاست. شما میتونید وایت بالانس رو با این کم و زیاد بکنید و اون گرمی و سردی که میخواید رو لحاظ بکنید. البته تو ادیت هم میشه یه کاری کرد، اما شما همیشه اول باید یه عکاس و فیلم بردار حرفه‌ای وایت بالانسش رو تنظیم میکنه نسبت به نور محیط. حالا اگر کلوین متر دارید که میزنید ببینید مثلا چند کلوین الان نورپردازی که شده و اینها، کلوینش چنده، نسبت به همون اینم تنظیم میکنید. یعنی اگه اون 5600 اینم میکنید 5600. اگر نه با چشمتون نگاه میکنید ببینید مثلا اینجا رو چه مقداری باشه متناسب تره. شاید الان این باشه مقدار وایت بالانس ما. آره هلوش 5900. آره دیگه. او تا 10,000 کلوین داره. خیلی این از 2300 تا 10,000 یه ویژگی بسیار خوبه. این تقریبا 5700 کلوین الان اینجا، چون با چشم دارم تشخیص بدم، حدودیه. این که بتونی از یه کلوین خیلی پایین تا 10,000 کلوین رو مثلا بده، این یه ویژگی بسیار منحصر به فرد برای دوربین یه گوشیه. بریم قسمت پرو ویدیو. این پرو ویدیوش به درد ماها میخوره که فیلم برداری میکنیم. مثلا بعضی موقع من با دوربین عکاسی این کار انجام میدم، بعضی موقع موبایل میذارم. اینها رو توضیح بدم بهتون. ببینید اینجا که ایزوشه، شما میتونید ایزو رو از 50 تا 3200 تو حالت فیلم برداری دقیقاً منواله که شما میتونید اینجا لحاظ بکنید. این بالا که خب بله فول اچ دی 30 و 60 و 120 فریم به ما میده. روی اولترا اچ دی یا 4K بهش میگن، 60 فریم، 30 فریم، 24 فریم به ما میده. 8K هم میگیره. 8K هم 24 فریم برای ما میگیره اگه کار سینمایی بخواید بکنید. البته کسی برای سینما نمیاد از S23F استفاده بکنه، مگر اینکه حالا یه جاهایی برای فیلم کوتاه چیزی استفاده بشه. من که ندیدم کسی استفاده بکنه، اما 8K میگیره. ببینید یه چیزی بهتون میگم، اگر فلیکر بندازه یه محیطی، اسپید شاترش مثلا احتمال داره بخواد برق شهر باشه دیگه. برق شهر توی ایران 50 هرتزه فرکانسش و اون فرکانس روشن خاموش شدنی رو میندازه اون، چون ممتده ما چشممون نمیبینه، اما زمان فیلم برداری مشخص میشه. یا روی 1/100 بذارید یا روی 1/50. یعنی 1/50 داره. روی 1/50 بذارید اسپید شاترتون رو، یا روی 100 که اون فلیکر حذف بشه. و من حالت هایپر لپس یا اون تایم لپس خودمون رو بهتون بگم. البته یه تفاوتایی با تایم لپس داره. تنظیماتش زود به شما بگم. اون بالا که اولترا اچ دی داریم و فول اچ دی، یعنی فول اچ دی داریم و 4K. اولترا اچ دی میشه 4K. این فلشاش هم که مشخصه دوباره حالت اتومات داره، یا یه سر روشن باشه یا اصلا قطع باشه. حالا این بالا چیه؟ این 120 که زده شما میتونید تنظیم کنید که آن لیمیتد برای شما ضبط بکنه، یا فقط 10 دقیقه برای شما ضبط بکنه، یا همینجوری تنظیم داره تا 300 دقیقه. دوربین تو یه جا کاشتی میخوای هایپر لپس بگیری، میگی تا 300 دقیقه بیشتر برای من نگی. این 10x هم اون سرعت است. ببین یه فرمولی به شما بگم. شما توی تایم لپس میخوای که مثلا
فیلم برداری بکنیم عکس میگیره دیگه. توی تایم لپس فیلم نمیگیره، عکس میگیره. مثلا میگه هر 5 ثانیه یک عکس بگیر، هر 1 ثانیه یا هر 10 ثانیه یا حتی هر 30 دقیقه یه دونه عکس برای من بگیر. مثلا یه هفته میخوای این دوربینو بذاری، بگی که برای من این 1 هفته رو عکس و فیلم بگیر. مثلا یه جایی رو دارن کابینت نصب میکنه، یه هفته طول میکشه، یه جایی رو دارن میسازن، بعد همه این عکس‌ها رو میذاری بغل هم یه فیلم میشه از روند ساخت اون کار. من اگر بتونم فرمولش الان به شما بگم که چطوری حساب میشه، ببینید ما به صورت عادی 30 فریم بر ثانیه داریم فیلم میگیریم، درسته؟ یعنی تو هر 1 ثانیه 30 تا عکس داره میگیره که میذاره کنار هم و وقتی که اینها در کنار هم پخش میشن ما همه رو ممتد میبینیم. البته گفتم سینما 24 فرمه مثلا. حالا توی چیز چطوریه؟ توی تایم لپس چطوریه؟ ما میگیم هر 10 ثانیه تنظیم میکنیم. هر 10 ثانیه یه دونه عکس واسه من بگیر. هر دقیقهش میشه چند تا عکس؟ میشه 6 تا دونه. 6 فریم میشه در 1 دقیقه. حالا 1 ساعت 60 دقیقه است. ضرب در 60ش میکنیم. میشه 360 تا. حالا بگیم 10 ساعت این کار رو برای ما انجام بده. 10 ساعت هر 1 دقیقه 6 تا فریم، یعنی هر 10 ثانیه. 10 ساعت هر 10 ثانیه یه دونه عکس برای ما بگیر. اینم ضرب در 10 میکنیم، میشه 3600 تا فریم ما الان داریم. 3600 تا عکس داریم. خب ما مگه 30 فریم بر ثانیه به صورت نرمال پخش نمی‌کنیم؟ اکثر پلیرها 30 فریم. اینو تقسیم بر 30 کنید. 120 ثانیه. یعنی 10 ساعت شما عکس گرفته براتون به صورت تایم لپس توی 2 دقیقه برای شما پخش کرد. همه رو میچینه بغل هم مثل یک فیلم ممتد، شما این رو برای شما انجام میده. این میشه تایم لپس. حالا هایپر لپس یکم متفاوت تر از تایم لپس است. ببینید هایپر لپس رو بیارم این بالا، خودش یه سری تنظیمات پریست داده، این پایین مینویسه. میگه مثلا رو 5x مثلا یه کاری مردم دارن انجام میدن، مثلا رو 5x باشه. رو 10x مثلا اگر یه زمانی مثلا میگه برای کارهای سرعتیه، چیزایی که سرعتش بالاست، برای شما کدوم مفیدتره؟ مثلا رو 60x باشه، 5x باشه. فقط اینو بدونید که هر چی این عدد میره بالاتر، مثلا روی 5 اگر بذاریم روی 6-7 ثانیه یه دونه فریم میگیره. مثلا روی 10 میذاریم میره روی 13-14 ثانیه یه دونه فریم میگیره. 2 برابر میشه هی. و یه رابطه با اون فریم ریت به قول ضبط کردنمون داره. اینم از های لپسش بود. بزرگترین چیزایی که به دردتون میخورد اینها بود. من سعی کردم تا جای ممکن چیزای کاربردی رو به شما توضیح بدم. امیدوارم که خوشتون اومده باشه از این ویدیو. من رو فالو بکنید، سابسکرایب، لایک و کامنت هم فراموش نشه. اگرم سوالی دارید برای من کامنت کنید، من حتما جواب خواهم داد. در آپارات و یوتیوب من رو دنبال کنید.